بابوی قند، حرمت ریشی سفیدت. نخود حالا هم نفهمیده باشی که نوار کردنت با همین خیل زنهای به حیا آبروت میریزانه و شرمندت میکنه. چندین بار مورد مضحکه مردم قرار گرفتی و تا حال برایت عبرت نشد. بس کن به خاطر الله. تو دیگه آدم نیافتی که با زنهای به حجاب و به حیا در پوبلیک میبرایی. تو با این کارت همین خیل زنهای به حیا را دستگیری میکنی. در کار گناه آنها را یاری میدهی. از الله بترس. مگر به حجاب به نمایش برآمدن زن جایز است؟ به حجابی گناهی بزرگ است و تو همین گناهی به حجابی را رکلام میکنی. در پهن کردن به حیایی سهم خود را میگذاری. از الله بترس و نامه اعمالت را سیاه مکن. يا سيدي واللي عجز معك معذور، لا صار ما يعرج للافلاك وتزار، لا صرت مبرورا ومن الذنب مغفور. والله مدحك بمنزلها وشلال اشعار.